قصه عشق ما تو من مال ورد زبونه هر کی خواست عاشق نبوه درد ایمان ندونه قصه عشق ما تو جور فرهاد و شیرینه وایو که پر درد بازم غم اسمین دلی نشینه مین خومین بیاری اسم توهت سر زونم چه شیرینه بیتو یار یار وقتی که سی توی خونم چه شیرینه سی تو خوندن تو هدی بیت بلالم چی بوه که بیایی بی خبر شو من مالم بی خبر شو من مالم مین خومین بیاری اسم توهت سر زونم چه شیرینه بیتو یار یار وقتی که سی توی خونم چه شیرینه سی تو خون سنا ناراحت ولا بديش اشكال نار لا تنارات ولا بخطا معي شو تشوفي كل فيديوهات حناطرته نشوده حناطرته شاهديده هذا اليوم مكان خوب يصير هالزيان نسي أقرأ مية زاي شفتهم صوبات كلهم آره حتما داخل دادگاه هم با یه جورایی چیزم در ارسان صحبتی که تازه فهمه شهازخانه هم دست شد باستدن چرای چردی اگر بیشتر رو باستیم باید بیشتر بگیم خونه گرامشو باید باشه چشم حتما تستوي فيتي چه چه نامه ولایت یا روزی هیچ کی فکر نمی‌کنی کلی شاهدی داشتیم کلی ویدیو نشون داد چه احسان خواست مراد برام این مدرسه فقط زندونی احسان بیشتر شده مدرسه احسان هم بیشتر امضا و استنبوش دیدم چه میدیم من میخوام در وقتی شو دادگاه اون نامه ندی مثلا مدرسه خود نوشتی یعنی کنیه کارش
بچیدم واقعا خدا وکیلی آرام خوبی به خاطر چون ترسی کاری که نیستیم که پرونده ندامی که دستم زن میخوام شرمنده موضوعه سمعت لنا رانو تو جان نمالو سمير ما جاب طبعا من الريستوران طبعا غزال خصبري سميع الان فرصت خوبی چه صحبت کنی صحبت هیچ من دارگار شدید امضا توضیح بسی بینن دیگه حقیقت امروز صبح ما رفتیم داخل دارجا رفتیم رو اجازه فیلم برداری رو میدارم بچه فیلم برداری چه بینن یخش رو بگیرینه نگم از بهتر به دیدار چه اجازه فیلم برداری ایمان دارم خون تشبیتشون رو توضیح درست ما رفتیم داخل دادگاه احسان مادرش رو میبندیم من خانم اپراتور بیرون به احسان مادرش به چیز حد تمام هم به چیز ما هم به چیز احسان به چیز ما هم خیلی به نفع صحبت شد خیلی بیچو سمیرا احسان کنی به داسته شوی خواست مواد فراموش کننده برشوزی به چیز احسان محکوم شده این بابت به چیز احسان محکوم شده احسان دو چه مدرک دارم چه سمیرا میریش بخشیده مدرک هم ناس پرونده دارگاه ناس پرونده دارگاه دو دارگاه هم دو کاملا این مدرک به نفع احسانی ما هم به لیسان آقای قاضی هم گفتم که موقع فقط به خاطر شدت ترس شدت این نامه نوشتم که فقط به دست احسان فراهم کنم این نامه فقط از ترس و درز میدیز وقت میدیم و میبخشم خانم اپراتور کل ویدیو رو نشون داد چی اومده چه سمیران داریران هم تو رنده صادق چه خانم کل ویدیویی چون دام و کل اومده چه احسان تا الان من اذیت چه یه بیشو احسان زندگیش اضاف زندگی احسان چه اضاف خوبی زندگیش اضاف چه مدرش احسان هم بخاطر میگه چون هم اصلا گذر هم به امضا آقای رستوران قضان سپارش به خاطر مدرش احسان هم دادگاه مدرک هم اصلا گشته هم امضاف این نامه نرد احسان مالش کاملا مردلی شده هیچ هم نراوی در طوری که پیش رفتیم طبق ما بدون ویدیو پیش رفتیم میبینندی من خواهش کنم بدون یه رانی زیدم الان چه کنم تازا چند فرمیزی میتونم خواستانو هم دست احسان رو دید شرایط مستخ کنیم همراهی حسین بازگرداندن صندوق ابدی هم توی افسان هیچ جایی همش نآورد اینو من داخل مدرسه خانم اپراتور هم میده باصره شاید سمیا بفرما بخور خواهش میکنم این مقدار داشت
میاد اعلام مراتب بخواد اما من حسابش بفرما چندی شد؟ 748. خواهش می‌کنم. راستی ما دالگمون داخل شهر جورجون انجام نریم وچین میگفت که یا بخاطر اون همه چی میرسون فرستاد شهر باداخر به همین خاطر نترسیم ویدیو نونه هفت خانه شروع کنیم خیلی داخل شهر اصفهانه نمی داخل دالگاه اصفهان فرستاد هم همه چیشین تاکسی گفتم خواهش میکنم دشمنش همن ایمان فرستاد داخل دادگاه اصفهان ما هم مجبوریم نمیرم های کلبه کچیچی ها یه انباری داخل براشون و دست بستان آرامش خاص خانم چطونه بام برو بیرون راهی تو بیرون همش فقط سختی چشم مثل بزید چشم زام خانه اپراتور این خانه اپراتور این با خود چرایی چه دیه بریم داخل خونه هاست خانم باش رو چه چرایش بیشتر نبودی میخوام این بیشتر نظام بزن نداره دستم زمان بتی تمامی کل روز نیدونستیم بهمیدیمش حساب بو کل روز اینه ben اون رو اول مدرسهش بی اما استحاد خانم نهاریدش بخیره میره پشتوان براشتم فصل içine براشتم دستی اما سختی راحتم چه نزافتم برام قسمت تعمیر امبرایم قسمت سپله بعضی از وسایل دیدنی ایرانی ما چند سال پیشه هدیه چی خدلش هش بود خوشحال بود تا بخواب یا همچین زایلی یاد روی خیلی مکان دیدنی و باستخانه
kendine ve çildan. Bazı kanalda ne? Bırak geçse seko. Afes kadar tabusunu بدون meya. Hani rahat yani. Hani dayan. David yani de şarkı meşaki. Bakma بدون meya بسنو ya هم میتونه واسه بدبختی چشم احسان بدم سلام یا طبعا قوي تشنو ضغط طبعا بس كانوا بيقولوا قوي الان انا شبسن سمير عيني هي كوري ما بيغزي مني چشم بختی دیگه اه انگار خیلی قشنگی سیس طابولا Ten tane piyade öyküm. geçen tanışın tarihi hastalık Birkaç bir telefon izinde biçerdim. Biraz insan, biraz alamet insan, biraz has خانم biraz همه آرن چی فقط به دستم بیاره انسان همه کاری کنه فقط به دستم بیاره انشالله همسی میاد سب داشتیم هیچ روز خوبی نیستیم ما این حرفی نمازم خانم پاتو بعد بره شغل مواندی رو تا بخیم مقصد بس اینو راستیسی من اینو چند سال راست کرده نی من تازه چنان فشکنم ما از دیگه 100 سال بیشتر بوده 100 سال هم راستشین هم گای تازه ایزایل تاریخیه مال زمان شاید ایزایل مکانه شاه پهلوی راست شد قبلا به استانبول ایران شاه بود Simulationen? No. Verschiedene Worte. Ja.
تو ساعت 4 صبح تاکسی رو اونه از همه زیمده تا رسیمی رو بچه 2 ساعت راه بی تا رسیمی هیچده 61 ananas دو تا بیا هیچده 61 بس حاضر سيف بول ياك اللي يدير بيه اسمع خبرين سيف بول هفتون داری؟ هفتون داری؟ نمیشه بگیرم خلاص حالا یک کمک مادر میکنم
Her şey bir şey kal. همینطور شاپا Ha bir şey. Aman ne Evet, gör, tamam. muhadat aman ne gör. Bu kadar sultan doktor. سمیرا چه به من در مدد یا علی یا محمد عقیده سمیرا خانم با خدا بگو یا خدا یا خدا سمیرا خانم پیشونه بلندی داری ستاره شیرینی داری سمیرا یه رای میخوایی بری تو کارت عجله نکنی صبر کنی سمیرا یه وقتی اعصابت خورده ناراحتی تو فکر خیالی خاله کسی ناراحتت کنه تا عشق تنه دلت آروم نمیشه سمیرا میگن ماره مار داری بلا نداری اخلاقت خوبه میره محبت داری سمیرا یه ناراحتی تو خودت داری علی میگه محمد نجاتت میده سمیرا یه گم کردن تو زندگی داری انشالله خدا کمکت میکنه کسی که به مسافرت بره رو سمیرا رو ببینه براش خوش میگذره یه مادر دختر هسته یه گیره در زندگی ته چشم از تو دنبالته جاد و جنبل خاله سمیرا رام را عقیده به من نداری به خدا به ابرفرز عقیده داری سمیرا دستت پر باشه دلت میخواد با همه کس بخوری فقط فقرا ناامید نمیکنی خدا هیچ وقت زندگیت ناامیدت نکنه یه سفر زیارت امام حسین به پیشونی ده سمیرا ستاره تا ستاره حضرت فاطمه هر وقت در بمونه یه سجبو برای کمکت میکنه سمیرا به چشم پاکی به دل شوخی عدوز و هیز و حرامزاده را دوست نداری حالا به نیت ابرفرز نیت کن آرزو کن آرزو خوشبختی عزیزان سلامتی خودت من خیلی ممنون. چرا؟ حالا برای خودت یه پول درشت دستت بگیر من اگه تو کارت تو داری کارت بگیر سمیرا پول داری پول بگیر برای خودت بگیر تو دستت بسته یا بازه بکن حالا برای خودت کارت داری بگیر پول داری بگیر آقای کل کارت تو دست خیلی خانم پرتون همش داخل میشه برای ایشالا سمیرا خدای دلم را مرا ناراحتی ایشالا خدا کمکت کنه همیشه نارم معلومه شهر بگیر سمیرا اگه این سبز ایشالا سبزا باشه بگو خدا کنه سمیرا پولت به مریضی ندی به دکتر ندی به تخت به مرسونه ندی خانم اگر این بار شد پول گاه گوسفند یه شد نمیخوان سمیرا نرزت گوسفند دیگه پول دو تا موق برای صرفه اول فرض میده نرز جوانت میده نرز خانوادت میده قبول داری یا شای داری سمیرا قبول داری شای نداری بگو یا اول فرض دست نکن سمیرا خدای عقیده پاکی داری سرت بیازیده عقیده پاکی داری دل صافی داری حالا پول دو تا موق برای صرفه اول فرض خودت نپکشد زده نیت اول فرض برای صرفه کنه راست بیا ماما بزنم سلام خیلی خیلی تو رفتیم دادم فضا بیم سیر سفده خیلی وقت پیشه قبلا شاه باید زومو بیرم یه نفر شاه سا Islam güzel. سمیرا
کشیده سر اما 50 تومن کشیده اما 50 تومن کشیده بله 250 ile abdi ta bıraktı o bıraktı da abdi ama kəm ya böyle ya hepsi boşa gelsin. Ne dediler? سمیا خیلی ظالمه نه خیلی هم قشنگی ظالم حسه ولی فی عالمه شدش خشم الان این مردم کلان ایرانی رو هی عکس خشو با خوشگذارونی کنه یادروی کنه اما هم با حسه کنیم خسته یه روزا انشالله خطرنه بیه نمیزان حالت عکس آبی ایدی که آب مزارش بهتر نیست قایقش هم متوسطه وقتی آبی و قایق بسن ما بس میشه آب شد همون بختیاری Zeynep مدرسهش میره باخمی و ادونش دارم تو زایده بودی یا برویش واسه بودی انشالله یه دونه زیرگی ما برفتیم مدرسه
گفتن حق المعدني داخل دادگاه نوشتیم ولی دفعه توضیح سیتون ولی هم راهنمایی کنیم یا باید طلاق رو بدون میلیه بسنم یا هم باید همین چون واسه تا آخر عمر دست اسهام آدم زرد میشه داخل عنوان بینندگی ما اما باید با بیتا باید ماشت سرش الان حتی خط نزدیم سيما به 18 سنة واقعا احسان دانت همه بلان خاطر احسان استنبولا بسم الله تختنا راد مكو
فرانسه که من برم اونو از خانم میخوام کاش اونو برکم زانه هم برم یه تاکسی از خود اسلام بزنیم حالا الان من داخل ماشینیم بعدم پرنده به چی پس اومدیم منتظر زاید دیدیم من چمله دیدم تو کاسه پرنده پس کلاه دیدم یه بجوم یا واسه من تیم انسان میشه زاید دشمن شرمنده این چه حرفی باید برین تاکسی منتظری باش ماش تاس بدن